درود بر شما دوستان گرامی. ویدیوی دیگری از مجموعه ویدیوهای عرفان متافیزیک ماورا را در خدمتتون هستم. لطفاً برای درک بهتر مفاهیم ویدیوها رو به ترتیب ببینید و ویدیوی مقدماتی را هم حتما تماشا بکنید. در ارتباط با آگاهی که تعریف فرضی از اون داشتیم که یک نوسان میان دو خط موازی هست، توضیحاتی رو در ویدیوی قبلی بیان کردم. در این قسمت سعی خواهم کرد به شما بگویم که یک لحظه ذهن من الان خاموش شد، یعنی یک لحظه اون اتفاقی رو که توضیح داده بودم در ارتباط با فیلم قبلی اتفاق افتاد. یعنی یک لحظه به صورت ارادی من اون پروژکتور رو خاموش کردم و باز به صورت ارادی اون پروژکتور رو روشن کردم. اون چی که در این میان اتفاق میفته یک فاصله زمانی هست که ابتدا و انتها نداره. یعنی اینکه برخلاف سکونس زمانی که ما اینجا داریم که الان صحبت میکنیم چند دقیقه میگذره و یک سری از اتفاقات پی در پی هم واقع میشن، اونجا این اتفاق نمیفته. چیزی شبیه خواب هست که اگرچه توالی درش وجود داره اما زمان به صورت ادراکی که ما در حال حاضر در دنیای روزمره‌مون از زمان داریم در اون اتفاق نمیفته. مکان مشخصی نداره، یعنی اینکه ممکن است که هر ثانیه‌ایش اینجا باشه، ثانیه‌ایش جای دیگری باشه، الان شب باشه، ثانیه بعدیش صبح باشه، ثانیه بعدیش ظهر باشه، توالی خاصی نداره. و چرا این به این صورت هست؟ به خاطر اینکه ما باید برای اون که درک متوالی داشته باشیم اون رادیوی فرضی رو روی یک فرکانس خاصی تنظیم بکنیم. بنابراین اگر من این تنظیم رو به هم میزنم، در واقع تا زمانی که روی فرکانس دیگری، روی ایستگاه رادیویی دیگری فیکس بشم و بتونم کاملا اونجا رو دریافت بکنم، در اون مابین پارازیت دریافت میکنم، نویزهای مختلف رو دریافت میکنم. به مرور زمان که شخص بتونه آگاهی پیدا بکنه به ایستگاه‌هایی که در اطرافش قابل پخش هستند، میتونه در اطراف خودش ایستگاه‌های مختلف رو به دلخواه خودش تجربه بکنه و اونها رو درک بکنه و بشنوه. البته اینها شاید خیلی با اون مسائلی که در روانشناسی داریم جور در نیاد، نه اینکه ما بخوایم خورده بگیریم بر بحثی که روانشناسا میکنن، منتها وظیفه اونها این هست که انسان رو در یک شرایط متعادلی نگه دارن و اون شرایط متعادل شرایطی هستش که ما روی همون یک ایستگاه ثابت فیکس شده هستیم و اگر احیانا ما بگیم که صدای دیگری رو میشنویم یا تصویر دیگری رو میبینیم یا موجودات دیگری رو میبینیم و اینها طوری باشند که کسی دیگری که در کنار ما هست قابلیت درک اینها رو نداشته باشه، از دیدگاه اونها دچار یک اختلال روانی هستیم و اونها تلاش میکنن که اون ولوم اون رادیو رو بچرخونن، با شیمی مغز ما بالا و پایین کنن، بازی کنن تا مجددا ما برگردیم به همون ایستگاهی که همه در حال شنیدن و در حال تجربه کردن اون هستن. از دیدگاه من روانشناسی و عرفان دو روی یک سکه هستند. منتها روانشناسان ما اون چرا که در دانشگاه ها میخونند خیلی مبتنی بر عرفان نیست و کسانی که در پی معرفت هستند خیلی وارد مباحث روانشناسی نمیشن، به خاطر اینکه لذتشون در چیز دیگری هست و وارد این بحث نمیشن. اما هر دوی اینها دو روی یک سکه هستند. بسیاری از مسائلی که روانشناسی به اونها میپردازه در حیطه عرفان هستند و اگر که روانشناسان به خودشون اجازه رو بدن
که یک مقداری پا فراتر از اون دانسته هایی که در کتاب ها و در دانشگاه خوندن بگذارند و دمخور بشن با کسانی که علوم معرفتی و به نحوی روحی رو، حالا روانشناسای ما کار روانی میکنن. اینا همه کلمه است که من دارم میگم، خیلی نباید به جدیت بهشون برخورد کرد. سعی میکنم مفهوم رو انتقال بدم. با اهل سلوکی که کار روحی میکنن، اگر دانششون رو در واقع در کنار هم بگذارن، ممکن است که به نقاط مشترک بسیار خوب و جالبی برسن. ولی در حال حاضر نه. ما اگر که به کسی بگیم که یک صدای دیگری میشنویم که شما نمیشنوی، یا یک چیز دیگری رو درک میکنن که یک فرد در شرایط معمولی قابل درک اون نیست، از دیدگاه یک روانشناس من دچار توهم و خیالات هستم و این نیاز به درمان داره و ممکن است که ما رو به تخت ببندن و دارو بدن تا به شرایط عادی برگردیم. از اون سمت این رو باید مد نظر داشته باشیم که در طی مسیرهای معرفتی این نوع اختلال ها، یعنی نویز هایی که برای جابجایی بین ایستگاه به وجود میاد، بسیار جدی، بسیار بعضی هاشون خطرناک هست و تا زمانی که شخص بتونه بر اینها کنترل کافی داشته باشه و به صورت ارادی در اینها تغییرات مورد نظر خودش رو دنبال بکنه، کار بسیار سخت و فاصله زیادی هست و به دلیل اینکه آشنایی با این امور وجود نداره دچار مشکلات جدی میشن و بعد از اون هم به سراغ روانشناسان میرن و بعد روانشناسان هم که مسیر کاری خودشون رو دنبال میکنن تا از طریق دارو شیمی مغز اونها رو متعادل کنند. این شیمی متعادل کردن، من یه مثالی زدم، نمیدونم توی ویدیوهای قبلی گفتم یا نه. شما اگر که به خواستگاری یک کسی برید و در اونجا متوجه بشید که از چهره اون خوشتون نمیاد یا هر چیزی، میتونید در یک جمله ساده بگین که من نپسندیدم این رو. اگر بخوایم این رو از دیدگاه روانشناسی تجزیه و تحلیل کنید، میتونید بگید که فلان هورمون در ذهن من ترشح شد، در بدن من این اثرات رو گذاشت و بر اساس اون اثرات من به این نتیجه رسیدم که نمیتونم این کار رو انجام بدم. میخوام بهتون بگم که این دو دیدگاه در واقع یک چیز هستند. منتهای مراتب به دلیل اینکه این بخش به صورت علمی کار شده، روانشناسان حرف برای گفتن زیاد دارند، هرچند که ندانم‌های زیادی هم دارند و به بخش‌هایی میرسند که همونطور که گفتم هنوز در دسترس علم نیست و نمیتونن از اون فراتر برن، پاسخ میدن که نمیدونیم. اما به هر تقدیر کار خیلی کلاسیک و دسته‌بندی شده و مشخصی انجام شده، بنابراین خیلی بهتر ممکن است که بتونن بررسی بکنن و جواب بدن نسبت به کسانی که در پی تعابیر معنوی هستند و به شدت عملگرا هستند تا اینکه دنبال علت و علل‌ها و توضیح اونها و یا رفع رجوع اونها باشن. یک روانشناس ممکن است که به شما دارو بده برای اینکه شما رو به یک شرایط استیبلی برسونه. یک کسی که اهل معنا هست ممکن است که با نگاهش این کار رو برای شما انجام بده. حالا فارغ از این که در اثر هر دوی این رفتارها یک تغییرات شیمیایی خاصی در بدن شما انجام بگیرد یا نگیرد. اما از نگاه معنوی ما اونجا خیلی به شیمی توجهی نداریم. نگاه ما این هست که یک نوسانگر آگاهی در حال نوسان هست و با تغییر دریافتی های اون، با اثرگذاری بر اون، میشه اون رو به حالت دلخواه، در شرایط دلخواه، در مکان دلخواه به نوسان واداشت و هرچند که این نتیجه مشابه اون باشه که یک روانشناس به شما دارو بده برای اینکه شما رو در اون حد تعادلی نگه بداره. در ویدیو بعدی ادامه این داستان رو پیگیری خواهم کرد. درود بر شما.